سلام دوستان عزیز، در خدمت شما هستم امروز با معرفی یک تنباکوی کمیاب از برند تاباک سموا. سال 1850 میلادی بود که یک معلم در یک روستای کوچک و زیبا به اسم سموا که واقع شده بود در دره سموا که کنار رودخانه سموا بود در جنوب شرقی بلژیک تصمیم گرفتش که تو مزرعه خودش تنباکو بکاره. همسایه‌اش بهش خندیدن و گفتن که جوزف چی کار داری میکنی؟ اینجا کسی تنباکو نمیکاره. ولی جوزف تصمیم خودش رو گرفته بود و با این تصمیم برای یک قرن و شاید برای همیشه زندگی تمام مردم اون روستا رو تحت تاثیر قرار داد. یک مقداری بذر بلی داشت، اونها رو کاشت و به خاطر خاک غنی و حاصلخیز اون منطقه تونست که تنباکوی متفاوت و بسیار خوبی تولید کنه. انقدر تنباکوش نسبت به برلی متفاوت بود که اسمش رو هم عوض کردن و گذاشتن سموا. فروش سموا انقدر خوب بود که کم کم تمام زمین‌های دره سموا رو ساکنینش تنباکو کاشتن و این روند تا سال 1950 ادامه داشت و چیزی که حدس میزنن اینه که تو بهترین روزها حدود 20 میلیون گیاه تنباکو اونجا کاشته میشد. از سال 1950 این روند نزولی شد. حالا دلیلش رو من نمیدونم چیه، اطلاعات زیادی راجبش توی اینترنت وجود نداره. هرچی من اطلاعاتم دارم مربوط به یک مقاله ای از نیویورک تایمز مربوط به سال 2013 که برای اولین بار این تنباکو رو در واقع به آمریکایی‌ها معرفی کرده و شاید هم به تمام دنیا. همونطور که گفتم از سال 1950 به بعد تولید تنباکوی سموا کمتر و کمتر و کمتر شد تا سال 2013 که فقط 3 تا خانواده اونجا تولید می‌کردن. الان که 2025 هست، یعنی بعد از 12 سال، نمیدونم که اون 3 تا خانواده همشون هستن یا نه، ولی آقای وینسنت مانیل هنوز مشغول تولید تنباکوی سمواتون منطقه هستش، البته بسیار کوچیک و محدود و به صورت یک در واقع محصول خانگی. خبرنگار نیویورک تایمز تو سال 2013 چند روز تو خونه وینسنت مونده بوده و از نزدیک شاهد پروسه تولید این تنباکو بوده. وینسنت در واقع یک نوع تنباکو بیشتر تولید نمیکنه، اون هم پیور سموا هستش. با اینکه خبرنگار نیویورک تایمز 3 روز تو خونه وینسنت مونده بوده و از نزدیک شاهد پروسه تولید بوده، ولی ما اطلاعات خوب و جامعی در این زمینه نداریم. حتی نمیدونیم که وینسنت از چه سالی این کار رو شروع کرده. به هر حال اونجا یک موزه کوچیکی برای خودش درست کرده وینسنت که توش یه سری پیپ قدیمی هست، یه سری تنباکوی قدیمی هست، ابزار تولید قدیمی هست و کارگاه تولید توتونش هم بغل همون موزه هستش و اونجا مشغول به تولید این تنباکو هستش. در واقع تو 4 تا برش مختلف این تنباکوها رو میده بیرون. یکیش برش روبانیه، یکیش برش شگ هست و یکی هم برشی که بهش میگه برش بزرگ یا ایکس لارج و یک برشی که در واقع حالا برش هم نمیتونیم بهش بگیم، همین تنباکو هست که به صورت خاصی تولیدش میکنه. در واقع شبیه سیگار برگ هست، ولی وینسنت بهشون میگه چوب پنبه که به زبان فرانسوی هم روش نوشته بوشون، نوشته 10 تا بوشون این تو هستش. یه جایی وینسنت به خبرنگار میگه که این سنت ما هستش، اگه یه روزی همه فراموشش کنن ما فراموشش نمی کنیم. بنابراین این تنباکو رو امروز میخوایم به روش خود وینسنت، دقیقاً به همون روش بکشیمش. این تنباکوها همشون وقتی میرسن دست شما کاملا خشک هستند، اصلا این برند به رطوبت اهمیت نمیده. حالا احتمالاً 150 سال پیش که تولید میشده خب اون موقع ابزاری نبوده که رطوبت رو توش حفظ کنن، وکیوم نمیشده، بسته بندی ها و غیره. ولی خب من طبق عادت خودم توی
جار که گذاشتم یه رطوبت سازم گذاشتم توش که یک رطوبت کمی بهش بده، ولی به هر حال الان حدود 1 ساعته که گذاشتمش تو همین جعبه چوبی خودش و هرچی رطوبت داشته احتمالاً از بین رفته. وینسنت میگه که ابتدا یک مقداری پایین این چوب پنبه رو به قول خودش با دهانمون خیس میکنیم به هدف این که وقتی میذاریمش توی آتشگاه پیپ کاملا اونجا سیل بشه و هوایی از کناراش رد نشه. یه ذره فشارش دادم پایین. حالا میگه که با یک چاقوی سر این رو یک برشی بدید. مواظب باشید چاقو دستتون رو نبره. دقیقا میگه روش رو در واقع یک خطی باز کنید. من هم همین کار رو میکنم. این هم یک خطی که من روش انداختم، البته ممکنه که معلوم نباشه. الان دیگه موقع روشن کردنش هستش. خب نظر تولید کننده این بوده که وقتی ما تنباکو رو به این روش میکشیم در واقع دود خنک‌تری به ما میرسه. یک جور اومده کالاباش سیستم رو اینجا شبیه سازی کرده. همین الان که داشتم این تنباکو رو میکشیدم رفتم یه سری اطلاعات دیگه راجبش بگیرم. واقعیت اینه که خود تولید کننده پیشنهاد داده که این تنباکو رو باید خشک بکشید. منم حالا اون رطوبت سازهایی که گذاشته بودم توی جار رو تصمیم گرفتم که بعد از اینکه این پیپ رو کشیدم برام از توی جار در بیارم و به حرف تولید کننده گوش بدم. حتما خب یه چیزی میدونه که میگه باید این رو خشک کشید یا شاید به روش سنتی و قدیمی این رو خشک میکشیدن. به هر حال من دوست دارم این تنباکو رو همون جوری تجربه کنم که بلژیکیا تجربه میکردن و میکنن. و پیشنهاد دیگه ای که داده اینه که این تنباکو رو بسیار آروم بکشید که خب من هم تقریبا همین کار رو کردم. مزه هایی که من ازش گرفتم تا اینجا مزه ادویه‌ای بوده و یک کمی هم یک تلخی بسیار ملایم و دلچسب، نه یک تلخی بد و زننده. همونطور که مشاهده کردید دود بسیار غلیظ و زیادی هم داره. من البته این دومین باری هستش که دارم از این تنباکو میکشم. دفعه اول کاملا خشک بود و این دفعه همونطور که بهتون گفتم یک مقداری بهش رطوبت داده بودم. فکر میکنم خشکش یک نواختر و بهتر میسوخت. بنابراین همونطور که بهتون گفتم میرم و رطوبت سازها رو از توی جار در میارم. خب این پیپ به انتهای خودش رسیده. تقریبا میتونم بهتون بگم که تنباکوی بسیار سنگینی هستش. تقریبا هر بار که من کشیدم کاملا منو گرفته. مزه خوب ادویه‌ای با کمی تلخی بسیار برای من دلچسب بود و فکر میکنم برای کسایی که طعم و مزه واقعی تنباکو رو دوست دارن هم دلچسب خواهد بود. با توجه به اینکه تولید کنندگان خیلی کمی الان داره احتمال داره که در سالهای آینده کم کم دیگه تولیدش به صفر برسه. بنابراین اگه پیداش کردی پیشنهاد من اینه که امتحانش کنید و ازش لذت ببرید. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.